دیگه نال متاسفانه وقتی که چهارطرف آدم ببینه با وجودی که هیچ کس فکر کنم منکر شده نتانه که صلحی را که روسا در پنشیر کردن، اوربندی را که برقرار کردن از اثر ذوقشان بودن نه قوتشان. شکستشان بودن نه کدام جهت برد نظامی ازیا، شکست سیاسی بوده برشان، شکست نظامی بوده برشان، مگر با کمال تأسف یک تعداد مسلمانای ما ایوازی که شرایط درک کنن و امی پیروزی مسلمانان را، کامیابی مسلمانان را واقعا به این افتخار بکنن و ای که یک دره کوچک تانسته مقابل یک ابرقدرت اقا مقاومت کنه، یک ابرقدرت به زانو در بیاره، او را به اوربند وادار بکنه، ایوازی که در این قسمت یعنی خوشحالی کنن، ایوازی که در این قسمت شکر خدا را به جا بیاره، دست به یک سلسله پروپاگاندا تبلیغات.